های تازه، چقدر میوه ها دوستان عزیز هوس‌آور هستن. یک قسم تا آدم اینجا بخریشون دوستان عزیز، باز این میوه در خانه دل آدم نمیشه. اینجا به خاطر از چینش خاصشان، به خاطر از این کم تو بسیار تو کردن. دوستان عزیز ما یک ذره بسیل و آمیانه صحبت میکنم که باز دیگه چیز نگوین در کامنت ها. پایش نصب کردن و ببینیم دیگه باز چی نصب میشه. طرف هم بازار دوستان عزیز یک ذره داخل رفته، داخل پیاده رو. قبل از این بازار بیرون بود، در سرک بود ناحیه. نگاه میبینید دوستان عزیز که سرک بند است، ترافیک راه را بند کرده و محترم اینه از این طرف میدن از سرک میده. این دوستان عزیز برکی زگه یا مسجد جامع برکی یا مسجد جامع غلام دستگیر یا دستگیر برکی. نام از فر دوستان عزیز غلام دستگیر برکی بوده که دیگه این برکی اینه به نامش مسمى شده یا مسجدش و این پایین. سلام و درود خدمت همه شما عزیزان، انشالله که خوب و صحتمند باشین. دوستان نهایت گرامی، دوستان نهایت گرامی، ویدیو شهرها رو نشر شد روز گذشته، میتونین برین ببینینش. در این لاست ویدیو هست دیگه. میوه ها رو ببینین، نام خدا چه میوه های تازه، چقدر میوه ها دوستان عزیز هوس‌آور هستن. یک قسم تا آدم اینجا بخریشون دوستان عزیز، باز این میوه در خانه دل آدم نمیشه. اینجا به خاطر از چینش خاصشان، به خاطر از این کم تو بسیار تازه و خوبش معلوم میشن، آدم دلش میشه باز میره خانه بری، اونقدر دل آدم نمیشه اندازه که اینجا چشما را می نوازن و یا چشما را نمی نوازن. خب به هر صورت دوستان عزیز ما از شهرها یا چهارراهی دهن باغ گذاشتیم و به طرف برکی کابل یا چهارراهی مشهور برکی در حرکت هستیم. دیگه ما تو میریم دوستان عزیز. ویدیو رو خواستم بدم شروع بکنم، اگر جای بس طولانی شد در وسط کات میکنمش به خاطر از اینکه خواستم این بازار براتون نشان بدم که یک بازار بسیار خوب، بازار بسیار عالی و بازار هست دوستان عزیز که چه قسم براتون همون قسم که مرا خوشم میاد دیگه، همون قسم کلی را خوشش میاد. به این خاطر خواستم نشانتون بدم. یعنی پای دوستان عزیز تازه نصب شده دیگه، معلوم نیست فلوایی خو نیست، حتما کلم تبلیغات است، شاید تبلیغات نصب شود دیگه، هنوز معلوم نیست که چی نصب میشه دیگه. پایه هایش زدن یا پایه هایش نصب کردن. دوستان عزیز ما یک ذره بسیل و آمیانه صحبت میکنم که باز دیگه چیز نگوین در کامنت ها. پایه‌اش نصب کردن و ببینیم دیگه باز چی نصب میشه. طرف هم بازار دوستان عزیز یک ذره داخل رفته، داخل پیاده رو. قبل از این بازار بیرون بود، در سرک بود ناحیه بازار داخل بود. این طرف دوستان عزیز یک سرک است به نام سرک جراب‌باف ها. اینی سرک که این چند کوچه داره، راه داره دوستان عزیز. این کوچه دومش است که دیدین دیگه. یک روز دی سرک هم میریم میبینیم از تاریخچه از دوستان عزیز. به احتمال زیاد بسیاری از مردم خبر نداره، شاید بعد از روز سفیدا خبر داشته باشن و مردم خود از این منطقه که این سرکشان دوستان عزیز جور میشه. این سرک تازه کنده شده باش پشت سر ازی. یک روز بریم از این سرک رو ببینیم کی سرک به کجا میبره. اونجا دوستان عزیز یک سرک تازه جور شده، این سنگا رو کندن، اونجا دیوالای سنادیش همونه ساخته میرن، نه نمیخوام به کجا میرن. خب میایم دوباره دوستان عزیز سرک جراب‌باف ها که گفتم که به شمول ما بسیاری از جوانا از قصه از سرک خبر ندارن، شاید بعد از روی سفیدا یا اهالی منطقه خبر داشته باشن و بس. حالا شما اگر دوستان عزیز از کسایی هستین که قصه از سرک میفهمین و میدونین که چرا به این سرک جراب‌باف ها میگن، برای ما در بخش کامنت ها بنویسین تا ما هم بفهمیم و بریم یک گزارش از تهیه بکنیم که چرا این سرک جراب‌باف ها میگن و چطور این سرک قصهش چیست، داستانش چی هست که به این نام مسمى شده. دیگه دوستان عزیز این سرک دیگه از این برکی شروع میشه تا این دهن باغ اون طرف شده. دیگه ما ندیدیم که تا کجا میرسه. مقصد اینجاش کوچه نوشته هست سرک جراب‌باف ها، یا شده که میفهمم. دیگه خزان شد دوستان عزیز، اما هنوز تربوز در کراچی ها هست. ببینید دوستان عزیز اگر نه دیگه خزان شد، وقت خزان دیگه خلاص از تربوز نمیمونه، اما اینجا هنوز اینه در کراچی ها موجود است و فروخته میشه. دیگه اینم دوستان عزیز
خود برکی کابل است، سرک برکی کابل است دیگه در تصویر میبینین. اون طرف دوستان عزیز خانه های مسکونی هست، این طرف یک سرک جراباف ها میشه، زیادتر خانه های مسکونی برکی اون طرف تر است. یک ذره بیشتر بریم دیگه. البته دوستان عزیز چهارراهی برکی هنوز در حال ساخت و ساز است. نمو زیرزمینی که از طرف کارت پروان به طرف چهارراهی ترافیک کندن کاری شده، کارش تکمیل نشده و به گفته شهرول کابل که یک هفته قبل من خبرگزاریشان دیدم گفتن که 40% کارش پیش رفته و 40%ش تکمیل شده، دیگه همش تکمیل نشده. بعد از این امسال اگر بتونن که کار ایچه خلاص کنن دوستان عزیز زیرزمینه، سال بعد کار پل هواییش شروع کنن. پل هواییش دوستان عزیز از طرف همین چی بود شهرآرا میخوره به طرف پروانه 2. این دیگه دوستان عزیز سرک اصلی جراباف ها بود که دیدین کامرا دستونش بردن یا که فرصت حرف زدن برابر نشد. اون سرک جراباف ها بود دوستان عزیز که از اینجا شروع میشه دیگه. این بخش روز مربوط برکی شهر کابل میشه. اون طرف دوستان عزیز دانشگاه یا پوهنتون رنا هست. و این طرف هم دوستان عزیز مسجد جامع و مشهور برکی. برکی دوستان عزیز فکر کنم اسم یک شخص بود، اسم یک فرد بود که این منطقه دیگه بود به نامش مسما شد و تا هنوز برکی نام داره. دانشگاه رنا دوستان عزیز. دیگه میبینید دوستان عزیز که سرک بند است، ترافیک راه را بند کرده و محترم اینه از این طرف میدن از سرک میده. این دوستان عزیز برکی دیگه یا مسجد جامع برکی یا مسجد جامع غلام دستگیر یا دستگیر برکی. نام از فرد دوستان عزیز غلام دستگیر برکی بوده که دیگه این برکی اینه به نامش مسما شده یا مسجدش. و ای هم پایینش دوستان عزیز سالن فاتحخوانی زنانیش است. البته دیگه سالن فاتحخوانی هم است دوستان عزیز. هم تا جایی که دیگه ما به هر وقت میایم برکی یک فاتحه است، هیچ روز تو نشده که ما بیایم و یک فاتحه نبوده باشه و ما ساده‌ترش بگوییم دیگه فاتحه نگفتم، به خاطر که مسجد مشهور است، فاتحخانه زنانه و مردانه داره. در ضمن ازی دوستان عزیز وسط شهر است، همگی آسان دسترسی دارن دیگه، زیادتر مردم میاین و همینجا فاتحه را میگیرن. اینجا دوستان سانگتیل برکی شهرآرا هست و قسم کموج هم دوستان عزیز اون در پیچی نوشته هست در تابلو خیرخانه است. روبرو طرف دست راست کلولا پشته میشه، طرف دست راست هم در باغ دیگه. او طرف کارت پروان دوستان عزیز میشه، کارت پروان میرن. این هم پوهنتون رنا، هم قسم در تصویر دیدین. هم دوستان از تاج کانتیننتال و ای هم پوهنتون رنا ما قسم در تصویر میبینین. و ای هم چهارراهی برکی که ساخت ساز دوستان عزیز گفتم جریان داره، دو طرف سرک اونجا یک طرف و اینجا دیگه طرف ساخت ساز جریان داره. خب دوستان عزیز امیدوارم از ویدیو خوشتون آمده باشه، ویدیو لذت برده باشین، ویدیو را لایک کنین، در کانال همچنین سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همتون به الله متعال پاک و بی‌نیاز میسپارم. روزگار خوب خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همتون.